سلام، امروز من مینا راشد تا یک پروژه عالی رو به شما معرفی کنم. ویدیو رو حتما تا آخر دنبال کن. سلام، امروز اومدیم مینا راشد تا یک پروژه عالی رو به شما معرفی کنیم و ویوهای عالی. بریم با هم فیلم های واحد ها رو ببینیم، برگردید تا شرایطش به شما توضیح بدم. این آسمان خراش عالی شامل واحدهای استودیو تا پنت هاوس های 4 خوابه هست که امکانات بسیار فوق العاده ای داره. بریم با هم امکاناتشو ببینیم. شما در این پروژه عالی میتونید ویوهای مختلفی داشته باشید. ویو پل اینفینیتی، ویو برج خلیفه، ویوی ابدی دریا و همچنین ویوهایی مثل کشتی‌های کروز و کشتی الیزابت که در بندرگاهی در کنار خونه‌های شما قرار داره. از امکانات این پروژه میتونیم به این استخر عالی و اون جکوزی که در اون قسمت قرار داره اشاره کنیم که شما میتونید ویوی کشتی‌های کروز رو از این قسمت مشاهده کنید. از دیگر امکانات فوق العاده این پروژه سالن بدنسازی مجزاست که شما میتونید به صورت روزانه از اون استفاده کنید. جهت اطلاعات بیشتر میتونید با من متین در ارتباط باشید.